مولانای بزرگوار در کتاب خواندنی خودشان فیهی مافیهی یک قطعه زیبایی دارند که چنین است. میگویند مشک را گفتند که تو را یک عیب بزرگی هست. به هر کی نشینی از بوی خوشت به او دهی. مشک گفت زیرا که من ننگرم که با کیم، به آن بنگرم که من کیم. این یک فلسفه بسیار بزرگ است. عزیزان، ما نیز در زندگی مشکگونه باشیم. به آن نگاه نکنیم که دیگران به ما چی معامله میکنند. ما از خوبی خود به دیگران اینقدر اهدا کنیم که آنها دیگر جواب جز خوبی نداشته باشند. اگر بعضی ها به قدر خوبی نمیرسند، این را فراموش نسازیم که آفریدگار این جهان هیچگاه خوبی ما را بی پاداش نمیگذارد. به این خاطر مثل مشک به همگان از بوی خوشی خود، از بوی خوبی خود به آنها هدیه کنیم.